سخت کوشترین آدم توی یه اتاق تقریباً هیچ وقت قدرتمندترین آدم اون اتاق نیست. دوباره بخونش. همون کسی که 18 ساعت جون میکنه. همون کسی که توی کارها غرق شده و خستگی رو مثل مدال به سینش زده. اون آدم برنده نیست. اون آدم یه ابزاره. ابزاری که دست کسی افتاده که یه چیزهایی رو فهمیده که اون یکی هیچ وقت نخواهد فهمید. ماکیاولی 5 قرن پیش این رو دیده بود. حاکمی که از همه بیشتر کار میکنه بدترین حکمرانی رو داره. یه جور بی‌عملی استراتژیک وجود داره. اونقدر قوی و اونقدر خلاف عادت ذهنه که همین که یادش بگیری از آدم‌هایی که 10 برابر تو کار میکنن جلو میزنی و خود اونها هم هیچ وقت نمیفهمن چطور این کار رو کردی. اما این درباره تنبلی نیست. این درباره یه چیز خیلی خطرناک تره. بذار نشونت بدم. یه بیماری توی دنیای امروز داره پخش میشه و یه اسم هم داره که هیچ کس جرأت نمیکنه ازش ایراد بگیره. فرهنگ حاصل. فرهنگ حاصل یعنی مجموعه دستاوردهای فکری، هنری، اعتقادات، هنجارها، رفتارهای مرسوم و سبک زندگی یک جامعه. همون ستایش سرم شلوغه و پرستش له شدم و خستم. آلارم 4 صبح رو استوری میکنی، با نخوردن غذا پوز میدی، به همه میگی 3 ساعت خوابیدی انگار تو جنگ تیر خوردی و یه جایی ته دلت باور داری این رنج کشیدن مدرکی که ثابت میکنه لیاقت موفقیت رو داری. ولی نداری. این فقط ثابت میکنه استراتژی نداری. ماکیاولی درباره یه نوع حاکم مشخص نوشته بود. اونی که خودش رو درگیر هر دعوای کوچیک میکنه، که شخصاً روی هر چیزی نظارت میکنه، که خودش رو برای تک تک تصمیمها لازم میدونه. این حاکم حس میکنه قدرتمنده، حس میکنه بهش نیاز دارن، حس میکنه کنترل دستشه، ولی هیچ کدوم اینها نیست. اون فقط یه ابزاره، شکننده است. حذفش کنن کل پادشاهی میخوابه. نه چون اون نگهش داشته بود، بلکه چون هیچ وقت طوری نساختش که بدون خودش هم سرپا بمونه. حالا اون یکی مدل رو نگاه کن. حاکمی که تقریباً بیکار به نظر میرسه. بیرحمانه همه چی رو واگذار میکنه و فقط وقتی میاد جلو که لحظه تعیین کننده است. بقیه پشت سرش غیبت میکنن. اصلاً مگه این چی کار میکنه؟ از خونسردیش بدشون میاد. نبودنش توی خط مقدم رو مسخره میکنن. و وقتی که بحران اتفاق میفته، همون زمانی که اون حاکم همیشه مشغول توی پیچیدگی ساخته خودش داره دست و پا میزنه، اون آدم آروم فقط یه حرکت میکنه. یه ضربه حساب شده و کل ماجرا جمع میشه. این شانس نیست. این نبوغ و تکنیکه. گرگ مکیون بهش میگه حالت بی زحمت. اون جایی که دیگه کار زیادی انجام نمیدی و انجام کار درست برات خیلی راحت میشه. به این معنی نیست که مهارت نمیخواد، بلکه به این دلیله که قبلاً تو همه مانع‌ها رو بین خودت و اون اقدام دقیق مهم برداشتی. بیشتر آدم‌ها معتاد تلاش کردنن، چون تلاش کردن حس پیشرفت میده. همون بخش پاداش مغز رو فعال میکنه که دستاورد واقعی فعال میکنه. مغزت خیلی وقتها فرق واقعاً مفید بودن و حس مفید بودن رو نمیفهمه. پس شلوغ میمونی، خسته میمونی و فقیر میمونی. ولی اونی که بالاتر از توه چی؟ همونی که هفته‌ای 3 تا تصمیم میگیره وقتی تو 300 تا تصمیم میگیری. اونا یه چیزی رو فهمیدن که تو الان قراره یاد بگیری. در 216 سال قبل از میلاد مسیح، جمهوری روم درگیر جنگه. هانیبال بارکا، ژنرال کارتاژی، همین الان لژیون‌های روم رو توی نبرد کانا نابود کرده. 70,000 سرباز رومی توی یه بعد از ظهر کشته میشن. بزرگترین فاجعه نظامی که روم تا اون روز دیده بود. مجلس سنا از ترس و عصبانیت به هم ریخته. ژنرال‌ها ضد حمله میخوان، مردم انتقام میخوان. خون در برابر خون. و توی این آشوب یه نفر وارد میشه و توهین‌آمیزترین استراتژی ممکن رو پیشنهاد میده. هیچ کاری نکنید. اسمش کوینتوس فابیوس ماکسیموس بود و نقشش ساده بود. میگفت با هانیبال نجنگید و درگیرش نشید. اون نبرد رو در رو بهش ندید. همون نبردی که دقیقاً برای بردنش ساخته شده. به جاش مثل سایه دنبالش برید. راه‌های تدارکات و پشتیبانیش رو قطع کنید. محموله‌های آذوقه‌ها رو بسوزونید. با یورش‌های کوچیک به دسته‌های سربازهاش ضربه بزنید. شاید باور نکنید، ولی کل روم ازش متنفر شد.
بهش میگفتن بی‌شرف و خائن. سناتورها به ترسویی متهمش کردن، سربازها مردانگیش رو زیر سوال بردن. مردم توی خیابونها مسخرش میکردن. همه چیز توی روان روم فریاد میزد باید کاری کرد، باید رو در رو شد، باید افتخار جنگ مستقیم رو کسب کرد. فابیوس هیچ کدوم رو جدی نگرفت. اون یه چیزی رو فهمیده بود که بقیه دشمنای هانیبال نفهمیده بودن. هانیبال نابغه درگیر کردن بود. کل استراتژیش به این وابسته بود که روم کار بدیهی رو انجام بده و حمله کنه. در میدان باز باهاش روبرو بشه و صحنه‌ای رو بهش بده که نبوغ تاکتیکیش اونجا اجرا بشه. فابیوس با هیچ کاری نکردن کل صحنه رو از بین برد. هانیبال سالها توی ایتالیا چرخید و درگیری‌های کوچیکی رو برد که هیچ ارزشی نداشت. ارتشش ضعیف شد، متحداش دودل شدن، زنجیره تدارکاتش پوسید و اون مردی که هیچ کاری نکرد از بزرگترین مغز نظامی دنیای باستانی بیشتر دوام آورد. تاریخ آخرش حق رو به فابیوس داد. رومی‌ها فهمیدن این بیعملی تهاجمی ترین استراتژی ممکن بوده. اما مهمترین بخشش که هیچ کس بهت نمیگه اینه که شاید فکر کنی فابیوس واقعاً هیچ کاری نکرد. اتفاقاً اون سخت ترین کاری رو کرد که یه آدم تحت فشار میتونه بکنه. اون جلوی وسوسه عمل کردن رو گرفت. نشست و ناراحتی ضعیف به نظر رسیدن رو تحمل کرد، در حالی که داشت یه استراتژی رو اجرا می‌کرد که از هر عمل مستقیمی انضباط بیشتری می‌خواست. این همون هنریه که ماکیاولی توی نوشته‌هاش کدگذاری کرده بود. این که بفهمی چه وقت عمل کردن دشمنته و چه وقت یه کاری کردن فقط یه مسکن برای اضطرابته، نه راه حل مشکلت. سون تزو، نویسنده چینی کتاب هنر رزم، خیلی ساده نوشت: عالی ترین هنر جنگ اینه که دشمن رو بدون جنگیدن تسلیم کنی. ولی بیشتر مردم اون جمله رو میخونن، سر تکون میدن و بعد همون لحظه میرن میجنگن. چون خیشتنداری درد داره. خیشتنداری توی عکس خوب در نمیاد. خیشتنداری لایک نمیگیره و دقیقاً به همین خاطره که جواب میده. یه مفهومی توی کارهای ماکیاولی هست که تقریباً هیچ خواننده امروزی نمیگیره. اسمش رو گذاشته بود اکونومیا، یعنی بیرحمانه هر اقدامی رو حذف کنی که به هدف نهایی خدمت نمیکنه. به یه جراح فکر کن. جراح 50 تا برش نمیزنه وقتی 3 تا کافیه. جراح تیغ رو با احساسات حرکت نمیده. هر برش اندازه گیری شده است. هر حرکت دقیق و بدون اضافه کاریه. جراحی با چقدر کار انجام شد تعریف نمیشه. با چقدر کار لازم بود تعریف میشه. حالا به زندگی خودت نگاه کن. چند تا از کارهای روزمرت واقعاً جراحی وارن و دقیقاً و چند تاشون فقط جنب و جوشه. جلساتی که هیچ خروجی ندارن. بحث‌هایی که واردشون شدی چون غرورت سکوت رو تحمل نمی کرد. تصمیم‌هایی که گرفتی که فقط قاطع به نظر برسی. کال نیوپورت، نویسنده آمریکایی، عادتهای کاری مولدترین آدمهای دنیا رو بررسی کرد و به یه نتیجه عجیب رسید. اونا کمتر از بقیه کار میکنن. نه چون تنبلن، چون هر چیزی رو که ضروری نیست حذف کردن. کارشون رو در دسته‌بندی متمرکز و حساب شده یه کار عمیق جمع کردن. طوری که توی 4 ساعت چیزی تولید میکنن که بیشتر آدمها توی 12 ساعت هم بهش نمیرسن. کتاب 48 قانون قدرت این رو به عنوان قانون سی میگه. طوری نشون بده که دستاوردهایت بی زحمت بوده. تیم فریس، نویسنده آمریکایی، کل فلسفش رو روی همین ساخت. اصل 80-20 برای همه چیز. اون یه سوال میپرسید که بیشتر آدمها ازش میترسن. اگه 80% کاری که میکنم کاملاً بیفایده باشه چی؟ اگه فقط 20% تلاشم نتیجه معنادار بده چی؟ وقتی امتحانش کرد، عددها حتی بدتر بود. نزدیک 95-5. یعنی 95% فعالیت‌هاش تقریباً هیچ چی تولید نمی‌کرد. مشتری‌هایی رو حذف کرد که فقط انرژیش رو مصرف می‌کردن، اما هیچ درآمدی ازشون کسب نمی‌شد. رفتن به رویدادهایی رو قطع کرد که حس مفید بودن میدادن، اما خروجیشون 0 بود. حالا نتیجه چی شد؟ درآمدش 3 برابر شد، در حالی که ساعت کارش رسید به 4 ساعت در هفته.
این قصه نیست. این روش جراحیه که روی یه زندگی اجرا شده. اما تو انجامش نمیدی. میدونی چرا؟ چون حذف کردن حس باخت میده. حس بی‌مسئولیتی میده. حس میکنی داری کلک میزنی. هویتت به تلاش جوش خورده. بهت یاد دادن رنج بهای موفقیته و هر کسی که بدون رنج زیاد موفق بشه حتما کلاه برداره. این باور زنجیر است و آدمهای موفق خیلی وقت پیش بریدنش. ژاپن اواخر دهه 1500 میلادی 3 نفر میخواستن کشوری رو که یک قرن جنگ داخلی تیکه تیکش کرده بود متحد کنن. اسمشون اودا نوبوراگا، تویوتومی هیدیوشی و توکوگاوا اییاسو بود. یه چیستان معروف ژاپنی درباره اونا هست که میگه اگه پرنده آواز نخونه چی کار میکنی؟ از بین اون 3 نفر نوبوناگا میگه بکشش. اون فاتح بود، باهوش، بیرحم، خستگی ناپذیر. ژاپن رو با زور محض متحد کرد و بعد به دست یکی از ژنرال‌های خودش ترور شد. امپراتوریش یک شبه فرو ریخت. هیدیوشی میگه وادارش کن آواز بخونه. اون اهل متقاعد کردن بود. دیپلمات، چیزی که نوبوناگا شروع کرده بود رو با جذابیت، اتحادها و نبوغ سیاسی دوباره ساخت. اما وقتی مرد، وراسش به سختی دوام آوردن و پسرش چند سال بعد سرنگون شد. اما توکوگاوا میگه صبر کن تا پرنده آواز بخونه و دقیقاً همین کارو کرد. توکوگاوا 10 سال صبر کرد. وقتی نوبوناگا و هیدیوشی می جنگیدن، فتح می کردن، اوج می گرفتن و سقوط می کردن، توکوگاوا نیروهاش رو نگه داشت و خودش رو به عنوان متحد وفادار جا زد. از جنگ‌های بیخودی دوری کرد و گذاشت آدم‌های قوی‌تر خودشون همدیگر رو خسته کنن. و وقتی گرد و غبار خوابید، توکوگاوا آخرین نفری ایستاده بود. نه قوی‌ترین، نه درخشان‌ترین، بلکه صبورترین فرد. بعد نظام سیاسی شگون سالاری توکوگاوا رو بنا کرد که 260 سال دوام آورد. 260 سال ساخته مردی که استراتژی اصلیش صبر بود. آنیدوک توی کتاب تفکر نامطمئن به این میگه انضباط خارج شدن. توی پوکر آماتور هر دستی رو بازی میکنه چون نمیتونه هیچ کاری نکنه. فکر میکنه خارج شدن یعنی باختن. پس روی کارت‌های متوسط شرط میبنده. دنبال شانس‌های بد میدوه و با حجم بازی بالا کم کم سرمایش رو از دست میده. اما فرد حرفه‌ای هی خارج میشه. دوباره و دوباره و دوباره. 80% دست‌هایی که پخش میشه رو کنار میکشه. میشینه، نگاه میکنه، بررسی میکنه. و وقتی بالاخره دست درست میاد، با دقتی شرط میبنده که اون آماتور هیچ وقت نمیتونه انجامش بده. درسته که آماتور بیشتر بازی کرد، ولی حرفه‌ای بیشتر برد. چون بردن هیچ وقت درباره تعداد کارهای انجام شده نبوده. درباره کیفیت و نتیجه اون کار بود. تو داری هر دستی رو بازی میکنی. به هر جلسه، هر پروژه، هر درخواست، هر درگیری احساسی بله میگی. چرا؟ چون نگفتن حس جاموندن میده. و اون کسی که هی ازت جلو میزنه 99 بار نگفته و 1 بار بله. به همون چیزی که مهم بود. همون 1 بله اعتبار 99 نه حساب شده رو پشتش داشت. برای همین دقیق و حساب شده به هدف نشست. در حالی که 100 تا بله تو هیچ ارزش خاصی ایجاد نکرد. یه الگو هست که وقتی شروع کنی دنبالش بگردی میبینیش. قدرتمندترین آدم‌های هر سازمانی به ندرت همونهایی هستند که بیشترین کار قابل دیدن رو انجام میدن. مدیرعامل روی خط تولید نیست. ژنرال تفنگ‌ها رو بار نمی‌کنه. معمار آجر نمیچینه. اما اون کسی که خیلی کار میکنه فکر میکنه از اینا مهمتره چون خیلی عرق میریزه. این همون توهم بزرگ تلاش کردنه. اینکه خروجی فیزیکی مساوی ارزشه. نه، اینطور نیست. هیچ وقتم نبوده. ماکیاولی این رو توی دربارهای ایتالیا دید. مشاورهایی که از این اتاق به اون اتاق میدویدند، که بغل بغل سند حمل میکردند و همیشه درمانده به نظر میرسیدند. اینها خدمتکار بودند. اما اون مشاوری که آروم گوشه‌ای مینشست و فقط وقتی ازش میپرسیدند حرف میزد، یک جمله میگفت و مسیر یک لشکرکشی نظامی رو عوض میکرد، اون از همه اون مشاورهای هولهولکی روی هم بیشتر قدرت داشت. چون قدرت به سمت فعالیت نمیره.
قدرت به سمت تصمیم میره. یک تصمیم میتونه 1000 تا کار رو بی ربط کنه. یک نه استراتژیک میتونه بیشتر منابع رو نجات بده. یک غیبت به موقع میتونه بیشتر اقتدار منتقل کنه تا 100 تا حضور. اما تو طوری تربیت شدی که از بیکار به نظر رسیدن بترسی. گوشیت رو روزی 40 بار چک میکنی. نه چون چیز مهمی پیش اومده. چون خود چک کردن گوشی حس کنترل بر اوضاع میده. جلسه میری. نه چون نتیجه میده. چون میترسی غایب باشی و بی‌مسئولیت به نظر برسی. شرکت‌ها به بهره‌وری پاداش نمیدن. به حضور پاداش میدن. به تظاهر به تلاش پاداش میدن. کارمندی که هوشمندانه کار میکنه و ساعت 4 میره با شک نگاهش میکنن. کارمندی که ناکارآمد کار میکنه اما تا 9 شب میمونه متعهد حساب میشه. این سیستم برای موفقیت تو طراحی نشده. برای مطیع کردن تو طراحی شده. ماکیاولی میگفت این رو واضح ببین و بعد ازش استفاده کن. نه با سخت‌تر کار کردن توی یه سیستم خراب، بلکه با بیرون رفتن ازش و ساختن مسیر خودت. بین انفعال و توان جمع شده فرق هست. بیشتر آدم‌ها این دوتا رو قاطی میکنن. انفعال یعنی اون آدمی که روی مبل ولو شده و تسلیم شده. کاری نمیکنه چون بریده و نتیجه سکونش نابودیه. اما توان جمع شده مثل فنریه که تا آخر فشرده شده. این هم هنوز هیچ کاری نمیکنه، اما وقتی رها بشه انرژیش ویرانگره. سکونش یعنی ذخیره انرژی. هنر هیچ کاری نکردن درباره منفعل شدن نیست. درباره اینه که تبدیل بشی به یه فنر آماده. هر لحظه‌ای که توی بیعملی استراتژیک میگذرونی داری انرژی ذخیره میکنی. الگوهایی رو میبینی که آدمهای شلوغ از دست میدن. انرژی رو نگه میداری که آدمهای خسته مدت هاست سوزوندنش. جایگاهت رو محکم میکنی وقتی آدمهای حواس پرت هنوز دارن دستپاچه دنبال جایگاه خودشون میگردن. توی فیزیک یه چیزی داریم به اسم انرژی پتانسیل. یه تخت سنگی که بالای پرتگاهه هیچ کاری نکرده، جابجا نشده و هیچ نتیجه ظاهری هم تولید نکرده. اما انرژی ذخیره شده توی موقعیتش وحشتناکه. یه هول کوچیک میتونه پایین پرتگاه رو کاملا نابود کنه. این همون چیزیه که ماکیاولی منظورش بود. وقتی درباره یه حاکمی نوشت که صبر میکنه تا زمانش برسه. نه صبر کردن منفعلانه. صبر کردن مثل شکارچی توی کمین برای شکار. ساکت، نامرئی، دقیق. و بعد یک حرکت که همه چیز رو عوض میکنه. بیشتر آدم‌ها 100 تا گلوله توی تاریکی شلیک میکنن و امید دارن یکی به هدف بخوره. تو صبر میکنی تا هدف رو واضح ببینی، بعد فقط یک بار شلیک میکنی. اون یک تیر از کل خشاب اونها بیشتر میارزه. یه چیزی هست که تقریباً کسی دربارش حرف نمیزنه. اونم اینه که خستگی تصمیم فقط خستگی نیست، یعنی فرسایش قضاوت. یعنی هر تصمیمی که توی روز میگیری از قدرت تصمیم گیری صحیحت کم میشه. چی بخورم؟ چی بپوشم؟ به اون پیام چه جوابی بدم؟ این تماس رو بردارم یا نه؟ هر کدوم ناچیز به نظر میان، اما هر کدوم یه هزینه داره. چون تا عصر توان تصمیم گیریت به شدت افت میکنه. تحقیقات روی قاضی‌ها نشون داده که تصمیم‌های آزادی مشروط و جایگزین حبسی که صبح گرفته میشه خیلی بیشتر به نفع زندانیه تا تصمیم‌های بعد از ظهر همون قاضی. یعنی قاضی همونه. نوع پرونده ها هم تغییری نکرده. اما نتیجه ها متفاوتن. چرا؟ چون انرژی شناختی و قدرت تصمیم گیری تموم شده بود. حالا زندگی خودت رو ببین. تو روزی صدها تصمیم ریز و کم اهمیت میگیری که انرژی تو خالی میکنن. قبل از اینکه اون لحظه‌ای که واقعاً مهمه از راه برسه. کسی که هنر هیچ کاری نکردن رو تمرین میکنه، بیشتر این تصمیم‌ها رو حذف کرده. محیطش رو طوری طراحی کرده که انتخاب‌های پیش پا افتاده خودکار انجام بشن یا کلاً حذف بشن. زندگی روزمرش رو به چند تصمیم بسیار مهم محدود کرده که کل انرژی و توان ذهنیش رو میگیرن. این تنبلی نیست، این مدیریت منابع و انرژی در سطح ذهنه. ماکیاولی میگفت هر چیزی که میشه واگذار کرد واگذار کنید. نه چون واگذار کردن کار شیکیه. چون حاکمی که قضاوتش رو پای ریزکاری‌ها هدر بده،
وقتی دشمن به دروازه رسید چیزی براش نمیمونه. دروازه تو هم دشمنانی دارند که نزدیک میشن و تو اونقدر خسته‌ای که نمیبینیشون. چون صبح رو صرف بحث درباره ویدیوی جدید یه بلاگری کردی که هیچ کس یادش نمیمونه. بی اهمیت‌ها رو بکش و از مهم‌ها محافظت کن. انرژی تو یه منبع تجدید ناپذیره. هر ساعتی رو که در مسائل بی اهمیت و حواشی هدر میدی، یه ساعت از اون زمان گرفتن تصمیم‌های مهمت دزدیده میشه که میتونه مسیرت رو عوض کنه. بهت گفتن شتاب و سرعت همه چیزه. که وقتی شروع کردی نباید وایسی. که استمرار پادشاهه. که هر مکسی یعنی عقب گرد. این تا حدی درسته و بیشتر از اون خطرناکه. شتاب وقتی ارزش داره که جهت داشته باشه. شتاب بی جهت مثل ماشینیه که فرمون نداره. راه میفته، حس قدرت میده، اما میکشتت. زمانهایی هست که حرکت درست سرعت گرفتنه. اما زمانهایی هم هست که حرکت درست سکون مطلقه. وقتی بازار غیر منطقیه، وقتی احساسات داغه، وقتی همه دور و برت داد میزنن یک کاری بکن و تنها جواب عاقلانه اینه که هیچ کاری نکنی. ماکیاولی حاکم‌هایی رو دید که نه به خاطر ضعف، بلکه به خاطر بیقراری تاج و تختشون رو از دست دادن. حاکمایی که یه ماه آروم رو نمیتونستن تحمل کنن، که برای مهم به نظر رسیدن جنگ راه مینداختن، که وسط ثبات دربارشون رو زیر و رو میکردن فقط چون ثبات حوصله‌شون رو سر میبرد. خودشون رو با انرژی خودشون نابود میکردن. ژاپنی‌ها یه مفهوم دارن به اسم ما، یعنی تقریباً فضای منفی. همون مکس بین نوت‌های موسیقی، مثل اتاق خالی توی معماری، یا نفس بین کلمات. ما به معنی نبودن نیست، یعنی چیزیه که به بقیه شکل میده. بدون مکس موسیقی فقط نویزه. بدون فضای خالی اتاق میشه زندان تنگ. بدون نفس کلمات بی معنی میشن. زندگی تو به همون ما نیاز داره. به مکس استراتژیک، به فاصله عمدی، به جرأت اینکه تولید و متوقف کنی و شروع کنی به دیدن. چون توی همون فاصله است که چیزهایی رو میبینی که هیچ میزان از فعالیت دیوانه‌وار نمیذاره ببینی. مثل الگویی پشت آشوب، یعنی فرصتی که جلوی چشم قایم شده. حرکتی که بقیه اونقدر سرشون شلوغه که نمیبیننش. کسی که مکس رو بلد میشه عقب نمیفته. میانبری رو میبینه که بقیه دوندگان ندیدن. و وقتی دوندگان توی کیلومترهای آخر دارن نفس کم میارن، اون کسی که مکس کرده از قبل توی خط پایان وایساده. آروم، بدون عجله، شکست ناپذیر. با این وجود همه اینها برای تو یعنی چی؟ یعنی همین الان، امشب یا فردا صبح باید زندگیت رو با دقت جراحیوار بررسی کنی. به برنامه زندگیت نگاه کن. چند تا از کارهایی که انجام میدی واقعاً مهمه. راستشو بگو، بیشترشون فقط مراسم نمایشی هن. دور و دور همیهای بی نتیجه. کارهایی که حس وظیفه شناسی میدن اما هیچ فایده ای ندارن. شبکه‌های اجتماعی و اسکرول‌های بی‌فایده‌ای که انرژیتو تخلیه میکنن اما باز میری سراغشون. چون عذاب وجدان انجام دادن اون کار راحت‌تر از روبرو شدن با حقیقته. حذفشون کن. نه کم کم. همین الان. به کارهات فکر کن. به چند تاش بله گفتی چون میترسیدی نگفتن باعث بشه تنبل، بی‌تعهد یا سختگیر به نظر بیایی. هر کدوم از اون بله ها یه نشتی قدرته. هر کدوم داره نیرویی که میتونی برای اون یک چیز مهم جمع کنی رو کم و کمتر میکنه. اون یک چیز مهم رو پیدا کن. همون اهرم واحدی که اگر با تمام نیرو بکشی، بیشتر کارهای دیگت غیر ضروری میشن. اون امر مهم وجود داره. احتمالاً خودت همین الان هم میدونی چیه. ازش فرار کردی چون از الکی مشغول شدن سخت تره. فکر میخواد، جرأت میخواد. اون اعتراف ترسناک رو میخواد که بخش زیادی از کارهایی که کردی فقط برای نمایش بوده. پس همون یک کار رو انجام بده. نه با ساعتهای بیشتر، با عمق بیشتر. با توان کامل مغزی که دیگه انرژیش توی 40 جهت بیخودی هدر نمیره. ماکیاولی کتاب شهریار رو برای آدم‌های همیشه مشغول ننوشته بود. برای آدم‌های مؤثر نوشته بود. اثرگذاری هیچ وقت با میزان عرق ریختن سنجیده نشده.
با نتیجه به ازای واحد تلاش سنجیده میشه. حاکمی که با یک ازدواج استراتژیک صلح میسازه، از حاکمی که با 10 سال جنگ به همون صلح میرسه قدرتمندتره. چون هزینه‌اش کمتره، اما نتیجه یکیه. تفاوتش هوشه. تو توی دعواهای 10 ساله‌ای رفتی که میشد با یه گفتگو تمومش کرد. گفتگویی که مغرور بودی انجامش بدی. تو زیر مشکلاتی له شدی که میشد با یه تصمیم حلشون کرد. تصمیمی که ازش میترسیدی. روزهات رو با فعالیت الکی پر کردی، چون ساکن بودن مجبورت میکرد با یه سوال روبروشی که نمیخواستی جوابش رو بدی. من واقعاً الکی مشغولم یا واقعاً مؤثرم؟ باهاش روبرو شو. اگه این کار تو رو میسوزونه، بذار بسوزونه. چون اون طرف این سوزش نسخه ای از توئه که کمتر کار میکنه و بیشتر نتیجه میسازه و با یه آرامشی توی دنیا راه میره که هر شیادی رو توی اتاق به هم میریزه. نسخه ای از تو که آدم‌ها نمیفهمنش و مدام از خودشون میپرسن که چطور اینقدر وقت داره؟ چطور اینقدر آرومه؟ چطور داره میبره وقتی بقیه دارن نابود میشن؟ جوابش خیلی شیک و بیرحمه. اون کاری رو که مهم نبود قطع کرد و اونقدر جرأت داشت که قبل از اینکه کسی بهش اجازه بده این کار رو بکنه. این همون هنریه که ماکیاولی کدش رو گذاشته بود. این همون چیزیه که فابیوس بالای تپه‌های ارتش هانیبال تمرین کرد. این همون چیزیه که توکوگاوا فهمید وقتی 2 امپراتوری دور و برش آتیش گرفته بودن. این همون چیزیه که هر جراح، هر استاد شطرنج، هر استراتژیست قله‌نشین تا مغز استخونش نفوذ کرده. برد توی خود ضربه زدن نیست، توی انتخاب زمان ضربه زدنه. بقیهش فقط حرکت اضافیه که لباس جاه طلبی پوشیده. اونو حذف کن، تیغه رو تیز کن و وقتی حرکت میکنی فقط یک بار به صورت دقیق حرکت کن و بذار دنیا تعجب کنه چطور کاری کردی که اینقدر راحت به نظر بیاد. چون این آخرین رازه. قرار نبود تلاش دیده بشه. قرار بود تلاش توی خود نتیجه ناپدید بشه. و وقتی این اتفاق بیفته دیگه بهت نمیگن تنبل. بهت میگن اجتناب ناپذیر. اگر چیزی که الان شنیدی یه چیزی توی ذهنت جرقه زد، بدون تا این حد رو میتونم علنی بگم. استراتژی هایی هست که نمیتونم اینجا دربارشون حرف بزنم. لایه هایی از روانشناسی ماکیاولیستی هست که الگوریتم همون لحظه‌ای که آپلودشون میکنم حذفشون میکنه. هیچ وقت خطرناکترین دانش توی فضای عمومی دوام نمیاره. اگه تا اینجا موندی، یعنی همین الان هم متفاوت‌تر از بیشتر آدم‌ها فکر میکنی. اگه میخوای به چیزهایی دسترسی داشته باشی که مخاطب عمومی هیچ وقت نمیبینه، پس سابسکرایب کن. بیشتر آدم‌ها از این رد میشن و این دقیقاً همون چیزیه که از اول قرار بوده اتفاق بیفته.